بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت تمام دوستان گلم. امیدوارم که حال دل همتون خوب باشه. در این جلسه میخوام در مورد تقویت حافظه و غذای مغز باهاتون صحبت کنم. غذای اصلی مغز نوعی قند به نام گلوکوزه که همیشه باید مقدار گلوکوز در خون ثابت باشه تا مغز بتونه به فعالیت‌های خودش ادامه بده. گلوکوز، ویتامین ها مخصوصا ویتامین B و امگا 3 جزو مهمترین مواد غذایی مورد نیاز مغز هستند. دوستان گلم، ما باید بدونیم که ارتباطی مستقیم و تنگاتنگ بین روده و مغز وجود داره و از طریق فرستادن سیگنال هایی بین هم با هم ارتباط برقرار میکنن و اثر متقابل دارن. سلول های مغزی هم مانند سایر سلول های دیگه بدن رشد میکنن و ما میتونیم با کار کشیدن از مغز به رشد سلول های مغزیمون کمک کنیم و باعث تقویت حافظه بشیم و از طریق به چالش کشیدن مغز مثل به خاطر سپردن مطالب، یادگیری مهارت و حرفه جدید باعث تقویت مغز بشیم. خواب مناسب و کافی، غذای سالم، ورزش‌های ذهنی و ورزش‌های بدنی منظم، عدم مصرف الکل و مواد مخدر، مصرف کمتر شیرینیجات، نخوردن آب یخ یا آب سرد از جمله کارهایی برای بهبود حافظه هستش. غذاهای سردمزاج باعث کندی مغز میشن. مخصوصا در شب امتحان ما نباید غذاهای سردمزاج مثل ترشیجات مصرف کنیم و برعکس باید از غذاهای گرممزاج استفاده کنیم، چون غذاهای سردمزاج مغز رو سرد میکنن و هر چی که مطالعه کرده باشیم متاسفانه فراموش میکنیم. ما باید سعی کنیم که از مغزها مثل مغز بادوم و مغزهای دیگه برای گرمی مغز و تقویت حافظه استفاده کنیم. بهترین موقع مصرف مغزها زمانی هست که مغز رو از پوسته در میاریم و ما باید بلا فاصله از اونا استفاده کنیم و نباید بذاریم که نور به مغز گردو یا مغز بادوم بخوره، چون خاصیتش کم میشه و متاسفانه حتما باید فوراً استفادهش کنیم. بهترین مغزها اول مغز بادام درختی خام به مقدار 14 عدد هستش که حتما موقع استفاده هر بادام رو کاملا بجویم تا با بزاق دهانمون مخلوط بشه و جذب بزاقی اتفاق بیفته. دومین و مهمترین مواد استفاده کننده برای مغز مویز هستش که یک غذای بسیار مهم برای مغز هستش و 21 عدد از اون برای مصرف روزانه مغز کافیه. و سومیش کنجد هستش. این ریز مغذی مهم برای مغز و روغن کنجد با بهبود عملکرد سلول های عصبی و انتقال پیام میان اونها باعث افزایش فعالیت عصبی و یادگیری ذهنی میشه و در کاهش ابتلا به بیماری پارکینسون نیز نقش مهمی رو ایفا میکنه. ما باید روزی 1 قاشق مرباخوری کنجد یا روزی 3 عدد خرما استفاده کنیم تا انرژی روزانه مغزمون رو تأمین کنیم. مخلوط ارده کنجد و عسل به مقدار 4 قاشق ارده کنجد و 1 قاشق عسل برای تقویت حافظمون حائز اهمیت هستش. ویتامین B یکی از ویتامین های مهم برای استفاده مغز هستش که در تنظیم سلسله اعصاب مخصوصا مغز دخالت مستقیم داره. خوردن زعفرون، عسل، گوشت گردن گوسفند، کرفس، سرکه، انار، عدس، به، انجیر و حجامت کردن، مسواک زدن، جویدن و خوردن کندر و روزه گرفتن باعث تقویت حافظه میشن. متاسفانه خوردن نمک زیاد به دلیل داشتن سدیم اثر منفی روی مغز میذاره. ما میتونیم از عطرهای طبیعی گرم مثل عطر گل محمدی هم برای بهبود عملکرد مغز استفاده کنیم. استفاده از سبزیجات تازه، آجیل تازه، غذاهای دریایی رو هم ما نباید فراموش کنیم.
نخوردن صبحانه، آلودگی هوا، استفاده از گوشی های موبایل به مدت زیاد و پرخوری از عوامل ضعف حافظه متاسفانه به شمار میرن. امیدوارم که تونسته باشم مطالب مفیدی رو در مورد تقویت حافظه و غذای مغز در اختیارتون گذاشته باشم. لطفاً منو سابسکرایب کنین و برام کامنت بذارین. به امید دیدار و خدا نگهدار.